اول قرار دارد. پس به چشم پزشکی حاذق و صادق مراجعه کنید که با تشخیصهای اعجاب انگیزش تحسین جامعه چشم پزشکی را برانگیخته. دکتر جان رضاپور، چشم پزشک مورد اعتماد جامعه ایرانی. دکتر جان رضاپور با داشتن دو بورد تخصصی از آمریکا و همراه فوق تخصص در قرنیه و کاتاراکت، چشم پزشکی است منحصر به فرد در تشخیص و درمان. ادوانس آی سرجری کلینیک، 818-205-1200، 310-657-3200. دکتر جان رضاپور هستم از ادوانس آی سرجری کلینیک، یکی از مجهزترین کلینیک های غرب امریکا. ادوانس آی سرجری کلینیک مجهز به تکنولوژی بسیار پیشرفته چشم پزشکی است که توسط FDA اپروف شده است. منتظر دیدارتون در ادوانس آی سرجری کلینیک هستیم. به شما بینندگان عزیز من، برنامه شگفتی‌های جهان چشم پزشکی، امید من آن است که در حال تندرست باشید و فرصت داشته باشید تا با هم سیری در کهکشان علم و اندیشه داشته باشیم. پلک را سخت بشکافیم و طرحی نو در اندازیم. این برنامه شگفتی‌های جهان چشم پزشکی، هر هفته روز شنبه ساعت 12:01 بعد از نیم روز به وقت لس آنجلس، از شبکه جهانی تلویزیون پاس به شما از آن تقدیم می‌گردد. من دکتر رضاپور، جراح و متخصص بیماری‌های چشم، در این برنامه درباره بیماری‌ها و جراحی چشم سخن می‌گویم. بازپخش برنامه فردا شب ساعت 10 شب به وقت لس آنجلس از همین شبکه خواهد بود که برابر با 8:30 صبح روز دوشنبه در ایران خواهد. قبل از هر چیز اجازه بدهید که فرار رسیدن کریسمس رو و بعد از اون سال نو رو به همه مردم جهان شاد باش بگویم و برای همگان آرزوی تندرستی و روزگاری خوش بدور از جنگ و جهل بنمایم. امیدوارم که سال 2024 مثل سال 2023 نباشد. البته این بارانی که در لس‌آنجلس آمد نبیدنده سال خوش است و امیدوارم که در سال آینده جنگی نباشد و جنگ ها همه برچیده بشود و مردم در آرامش بسر ببرند. اما دوستان عزیز، امروز ما برنامه پرسش و پاسخ نداریم. میدونم که همتون سرگرم به حال آماده کردن جشن کریسمس هستید و شاید فرصت نداشته باشید به برنامه ما گوش کنید. می توانید بازپخش برنامه رو فردا شب ببینید، ولی برای اون دوستانی که الان با ما همراه هستن خدمتشون عرض کنم که ما برنامه پرسش و پاسخ نداریم این هفته. بنابراین اگر سوالی داری سوالاتون لطف بفرمایید در همین برنامه، در این فاصله کوتاهی که هست، مطرح بفرمایید تا من این سوالات رو در حد بذات برنامه پاسخ بگویم. یادتون باشه که هر سوالی که شما مطرح میکنید خیلی ارزشمنده، برای که سوال هزاران نفر دیگر هم هست و با یک جواب هزاران نفر جواب میگیرن. خب اگر بیماری به من زنگ بزنه، چون این روزا میدونید که تله هلت ما زیاد انجام میدهیم، یعنی من زنگ میزنم مسئله مشکلاتشون رو مطرح میکنم، یا به خصوص در رشته من فرسون خورزی زیر ملتهمه دارن، یا عکس از چشمشون میگیرن برای من میفرستن و من اینترپریت میکنم، میگم چی هست و درمانشو برشون میفرستم. حالا چون یک کیس پیش آمده، همین دیروز روز شنبه بود، روز جمعه بود و من دیروز عمل جراحی داشتم. بعد از عمل جراحی اومدم مطب، یکی از بیماران به من زنگ زد که حالا این رو میخوام مورد بحث قرار بدم. اگر بیماری به من زنگ بزنه و بگه که آی دکتر،
من امروز صبح پا شدم یا از دیروز صبح و چشمم دوتا میبینم، یعنی دوتا، تا دیروز خوب بودم ولی از دیروز صبح تا حالا چشمم دوتایی میبینه. وقتی درایو میکنم همه ماشین دوتایی میبینه، اصلا نمیتونم درایو کنم برای اینکه نمیدونم کدوم ماشین واقعی کدوم تصویره و احتمال تصادفم 100%. به همین دلیل من دیگه نتونستم دیروز امروز رانندگی بکنم. خانمم رانندگی میکنه و من چه کنم؟ چی شده چشمم؟ حالا اول من فقط یک سوال از مریض میکنم و آن که میگویم شما آیا دیابت دارید یا نه؟ اگر جواب من بله باشد میگویم نگران نباشید، این به خاطر دیابت شماست، دیابت شما کنترل نیست. حتی اگر خود شما به من بگوید کنترل، من به شما میگم کنترل نیست. پس خیلی ساده است. اگر شما بگوید نه من اصلا دیابت ندارم، مشکل دیابتی ابدا ندارم و هیچ وقت نداشتم، اون وقت است که من فکرهای خیلی بد تو ذهنم به قول معروف رخ میدهم. من اولین فکری که بکنم میگم نکنه شما یه تومور تو مغزتون باشه. این اولین فکره. چرا شکل فکر بد میکنم؟ چون همیشه بهتره که ما فکر بد بکنیم در مورد مریضمون تا خوشبین باشیم. چون اگر خوشبین باشیم و اون وقت اون بده اون پشتش باشه مریض میمیره. ولی اگر اون فکر بد رو بکنیم و نباشه مریض اتفاق باشه نمیفته. ما این فکر رو کردیم با یه آزمایش یه عکس یا یه MRI مسئله رو حل میکنیم. پس اولین فکری که میکنم میگم که شما احتمالاً تومور تو مغزتون هست، زود باید مراجعه کنیم و معاینه‌تون. خب معاینه میکنیم، بعد بر حسب یافته های کلینیکی آزمایشات یا عکس یا MRI یا هرچی که باید رو میدیم یا اگر قرار بشه ریفر کنیم ریفر میکنیم. پس این تا اینجای داستان رو داشته باشیم. یه روز مریض من که 2 سال قبل عمل جراحی کاتاراکت شده است و خیلی عمل خوبی شده، لنز مالتیفوکال گذاشتیم، یه آقای مثلا 65-66 ساله از 66-67 ساله است گذاشتیم و خیلی راضی و به قول معروف جهان رو دیگه جور دیگری دیده است و خیلی خوشحال و همیشه هم میومده خوشحال. نه یک و دیروز زنگ میزنه به آفیس هم میگوید که من بله 2-3 روز بسیار تار میبینم و دوگونی پیدا کردم و من رو اکیوز میکنم در طرف همه که این کار آقای دکتر فقط 1-2 سال بیشتر دوام نداشت و از دیروز خراب شده است. حالا این رو داشته باشید. من بلافاصله تازه از عمل جراحی اومده بودم خسته، گفتم من یه چایی بخورم و بعد بگید مریض بیاد ببینم چی هست. مریض اون وقتی اومد و نشست اون مریض رو میشناختم چون اسمشو گفتم. چیز گفتم چی شده؟ گفت بله من تقریبا 3-4 روزی هستش که دوبینی وحشتناک دیدم تا شده دیدم. گفتم شما دیدتون خیلی خوب بود. گفت آره من هیچ اشکال نداشتم. گفتم خب شما مشکلی بیماری نداری؟ مثلا هنوز به 4 تا بیمار نگاه نکردم. گفتم شما چون همه مریضی که تو ذهنم نیست ممکنه همه مریضمو واقعا عکسشون رو نمی‌شناسم ولی اینکه دیتیلشون رو میدونم کی عمل کرده، ولی دیتیل اینکه واقعا تو 4 تاشون چی هست چه بیماری هست که تو ذهن من نیست، امکانم نداره شما 10,000 مریض رو تو ذهنت نگه داری. بهش گفتم شما بیماری چیزی نداری، دارویی خاصی نمیخوری؟ چون به واسه اینکه به هر جواب سوال منو بده خیلی تفکر من و تلقی من فرق میکنه. گفت نه من کاملا سالمم، نه فشار خون دارم، نه مرض قند دارم، نه دوا میخورم. گفتم خب پس اولین فکری که کردم چیه؟ احتمالا ایشون تومور تو مغزش. خب بعد رفتم 4 تا باز کردم نگاه کردم، بله نوشته ایشون فشار خون داره، دیابت داره و دارو مصرف میکنه و انسولین مصرف. گفتم شما دیابت نداری؟ گفت چرا؟ قند دارم ولی قندم خوب شده، انسولین میزنم، قرصم میخورم. گفتم لعنتی چرا به من میگی که من مریضی ندارم، هیچی ندارم. گفت آخه قندم خوبه دیگه، خب مریضی ندارم. گفتم واقعا این چیزی که اینجا گذاشتن اسمش مغز و عقله؟ شما که آدم بیسوادی نیستی، چطور که من مریضی ندارم و منو چه سنگلاخ رها میکنی؟ شما دیابت داری؟ دوبینیتم به خاطر اینکه دیابت کنترل، گفتم که دیابت من کاملا کنترله، من هر روز قندمو میگیرم
صد نود. گفتم دیابت شما کنترل نیست. نگاه کردم تو چارتش، دیدم سه ماه پیش هموگلوبین ایوانسی ایشون 9.2 بوده. به ماشین گفتم به پرایمری کیر ایشون زنگ بزنید ببینید هموگلوبین ایوانسی ایشون این ستمال سه چهار ماه پیشه، آیا جدید داره؟ زنگ زد گفته سه هفته پیش هموگلوبین ایوانسی ایشون رو گرفتن 8.5. گفتم من اگر دیابت داشتم و هموگلوبین سیم 8.5 بود اینجا دراز میافتادم. ولی بازم خوب شما دوبینی پیدا کردید. چطوری به من میگی که دیابت من کنترل هستش؟ خیلی عصبانی شدم برای اولین بار. شما اولا که بیماری دیابت و هایپرتنشن دارید، من میگویی بیماری ندارم، در ثانی میگی داروی مصرف نمی کنم، شما هم قرص میخورم اینسولین مصرف میکنی، بعد میگویی که من قندم کنترله، هموگلوبین ایوانسی شما 82 است. من چه خاکی از دست شما به سرم بریزم؟ یه ذره عقل هم برای انسان ها خوبه. معاینه میکنم مرجع اونم بعد. درست سه ماه پیش من مرجع دیدم دیده هر چشمش 20-20، امروز هر چشمش 20-50-20-60. افتضاح. چشمو باز میکنم تایی چشم خونریزی کرده قرار به محکمه. دیابتیک رتیناپاتی دپش. بلافاصله با پرایمری کیرش تماس گرفتم، گفتم بابا جان شما باید دارو به جا مصرف بشه، اکسرسایز داشته باشی، دایت داشته باشی، کنترل کن. این که صبح قند خونم گرفتم ساعت بدم که حرف نشد که هموگلوبین ایوانسی شما 8.5، یعنی این که قند شما در سه ماه گذشته به هیچ عنوان کنترل نبوده. و وقتی قند شما کنترل نبوده به چشمت زده و دیدتو خراب کرد. عمل شما همون عملیست که دو سال باهاش زندگی کردی، هیچ اشکالی پیدا نکرده، ولی شما خرابش کردی. شما قند خونتو کنترل نکردی، مواظبت نکردی و چشمت رو به این روز انداختی و کار من رو هم خراب کردی. این یک نمونه است از صدها نمونه ای که هر ماه و هر هفته و هر روز من و امثال من، یعنی چشم پزشکی مثل من و امثال من، با این کیسا رو برو هستی. آقا جان عقل رو به آدم دادن، این عقل رو دادن که فکر کنه. بگه خب منی که تا مثلا هفته پیش دیدم خوب بوده، امروز پاشدم دوبینی دارم چشم تاره، یه اتفاقی در بدن من افتاده، یه اشکالی در بدن من به وجود اومده، برم پیش دکتر ببینم که چه اشکالی پیش من در بدن من افتاده، چه اتفاق افتاده. به خصوص که من دیابت دارم، من قند دارم. وقتی من قند دارم پس احتمال این همه که دکترها در مورد بیماری قند صحبت میکنن، میگن با وجود بیماری قند خیلی بیماری خطرناک است، بیماری مهمی است، بیماری شمشیر دودمی است که میتواند از جلو و عقب ببره، پس برم ببینم که مشکلم چیه، نه اینکه صبح باشم فکر کنم اه پس اول خراب شده. اینجاست که واقعا من فکر میکنم جامعه ما خیلی عقب، خیلی عقب، خیلی باید روی این جامعه کار بشه و جلو بره. همینی که آخونده بر ما حکومت میکنه. ما باید از عقلمون همیشه استفاده کنیم. مهم هم نیست که چقدر تحصیلات داریم، تحصیلات داریم نداریم، عقل که داریم، انسان که هستیم، که خوب از بد که تشخیص میدهیم، بیماری رو از سلامتی که تشخیص میدهیم. خب فکر کنیم منی که فرسون امروز صبح پاشدم و سرگیجه شدید پیدا کردم مثلا، یا دوبینی پیدا کردم، یا چشمم تار شده، یا حالت تعب دارم، یا دلم درد گرفته، یا سرم درد گرفته، یه ایرادی در بدن من اتفاق افتاده، به خصوص که از سن 60 به بالا هستیم. حالا یه جوون ممکنه بگه من دیشب عرق خوردم، نمیدونم دیشب الواتی کردم، دیشب بیرون بودم، دیشب فلان شده، دعوا کردم، سرم درد میکنه. ولی نه، شمایی که بالای سن 60 سال هستید کوچکترین تغییری در بدنتون معنیدار است و این رو بهش توجه کنید و بهش بپردازید و برید دنبالش. مریض اومده دایلیت کرد چشمشو، دیابتیک رتیناپاتی خونریزی، ورم مکیلا، در حالی که سه ماه پیش چه نداشت.
یعنی اینکه چنان ایشون با این دیابتش واقعا به اصطلاح دشمنانه برخورد کرده که این اتفاق براش افتاد. همونطور که عرض کردم این یک نمونه است از صدها نمونه که ما هر روز میبینیم و خونمون به جوش میاد که چرا ما نباید واقعا مواظب خودمون باشیم، چرا نباید عقلمون رو به کار ببریم و زودتر مراجعه کنیم، بیماریمون رو کنترل کنیم، مواظب باشیم، نشینیم غذا شکم رو پر کنیم، این شکم رو نگذاشتن که بشیم پای میز پرش کنیم، غذا کم بخوریم، ورزش بکنیم و خودمون سالم نگه داریم. به مریضی گفتم که خب شما سیگار میکشی واقعا بده، خوب نیست. گفت چی میشه؟ گفتم خب به هر حال عارضه داره، هزار یک عارضه داره، من چه میدونم چی میشه. گفت نهایتش اینه که میمیریم. گفتم خب اشکال نداره. گفتم اصلا مسئله مردن نیست، مسئله نصف بدن فلج شدن، افتادن روی ویلچر و افتادن رو دست خانواده تو، سالها زرج کشیدنه. مسئله این چیزات، مسئله این نیست که میفتم میمیرم، مسئله عمری واقعا رنج بردن وحشتناکه اینهاست. و بنابراین اگر شما یه رو صبح شدید دیدید مشکلی دارید، حداقل در تخصص من دارم میگم، ولی در تخصص های دیگه متخصصین دیگه باید صحبت بکنید، پا شدید دیدید دوبینی دارید، دیدتون تار شده، نمیدونم فلوترز دارید، برق میزنه چشمتون، یک سایه اینجا داره حرکت میکنه، بلافاصله با چشم پزشکتون، نه با اپتومتریستتون، با چشم پزشکتون، با اپتومالوجیستتون تماس بگیرید و برید دنبالش، ممکنه چیزی باشه. خب از این کیس که بگذاریم که واقعا دیروز برای من هر روز هست، این نیست که فقط دیروز، ولی دیروز چون بعد از عمل جراحی اومده بودم و خسته بودم یه خورده عصبانی شدم، وگرنه عصبانیتی نداره که هر روز ما با اینا برخورد میکنیم. اما این هفته یه مقاله‌ای خوندم در ریویو آف اپتومتری، نه اپتومانجی، در ریویو اپتومتری، اتفاقا ریویو اپتومتری من دوست دارم، خیلی مجله خوبیه، مجله پزشکی خیلی خوبیه و کیسه خیلی قشنگی داشت. این مقاله رو که من خوندم واقعا تنم لرزی به عنوان یک چشم پزشک، یعنی اتفاقی که برای این بیمار میفته منو لرزون و به همین دلیل نشستم همون موقع قلم به دست گرفتم و 7 صفحه مقاله نوشتم در مورد این مسئله. در این مسئله رو خیلی ریشه یابی کردم و عمیقا کالبوت چکاپیش کردم. این مقاله رو میخوام بدم در شماره آینده توشه چاپ بکنم. هر کدومتون به اصطلاح توشه به دستتون میرسه مقاله رو خواهید. خلاصه‌اش اینجا ذکر میکنم تا دوستان بدانم چرا تن من لرزید و چرا دست به قلم بردم و این مقاله رو به اصطلاح تغییر کردم. خدمتتون عرض کنم که دختر 13 ساله‌ای به مادرش میگه که مادر من 2-3 ماهیست که چشم راستم خود دیدش تار شد. مادر دخترش رو میبره پیش یک اپتومتریست، ببینید اپتومتریست نه اپتومالوجیست، اپتومالوجیست یعنی چشم پزشک، اپتومتریست یعنی کسانی که عینک میدن و نسخه کانتاکت لنز عینک میدن، اپتومتریست هست، یعنی یه لیسانس گرفتن و 3 یا 4 سال دانشگاه رفتن، پزشک نیست. در میبره پیش اپتومتریست، اپتومتریست معاینه میکنه، میبینه دید چشم راست این دختر خانم 20/40 و دید چشم چپش 20/20. خب در چشم راست همونطور که دختر خانم خودش هم گفته دیدش کمه. ایشون بررسی میکنه میگه خب شاید عینک احتیاج داره، بررسی میکنه، هرچی بررسی میکنه میبینه نه، این چشم با عینک اصلاح نمیشه، واسه عینک احتیاج داره، صفره، یعنی ای به این کساری نداره.
با استیتم معاینه میکنه، تایی چشم مریض میبینه، همه جا رو بررسی میکنه، هیچ چی پیدا نمیکنه. خب ما اگر فردی رو معاینه کنیم و یک چشمش دیدش کم باشه و همه چیز سالم باشه، میگوییم این آدم املیوپیا یا تنبلی یا لیزینس چشمه. اما کی و با چه شرایطی؟ اولا این تاری چشم نباید جدید باشه. دختر خانم به مادرش گفته من 2-3 ماهی است که چشم تار شد. در ثانی یه آدم 13 ساله به هر حال دختر بچه که مدرسه میره احتمالا اگر مشکلی داشت در 10 سالگی، 9 سالگی، 8 سالگی، 11 سالگی هم اظهار میکرد. پس یه چیز تازه است. پس این نمیتونه املیوپیا. املیوپیا یا لیزینس چیزیست که از وقتی که شما به دنیا میایید باهاتون هست. یعنی بچه رو 4 ساله معاینش کنید متوجه میشوید، 5 ساله، 6 ساله، 10 ساله متوجه میشوید که تنبلی داره و تنبلی تا سن 9-10 سالگی قابل درمانه، ولی معمولا گفته شده از بعد از 10 سال خیلی سخت و بعد از 15 سال دیگه عملا قابل درمان نیست. ولی این آپتومتیست فکر میکنه که ایشون تنبلی چشمه، در حالی که توجه نکرده به جمله ای که دختر خانم میگه من 2-3 ماهه که چشم راستم تار شده و تابلو رو با این چشمم توی کلاس یه خود تار میبینه. پس یه چیز جدید. پس اگر ما معاینه چشم میکنیم و پیدا نمی کنیم چیزی رو، یعنی اینکه دیگه علم ما قد نداده که جای دیگه بریم. پس یا مریض رو باید ریفر کنیم به یکی که خود از ما باسوادتره، یا این مقدار تست و آزمایش بدیم تا کمک میکنیم. به مادر دختر میگوید که شما دخترتون لیزی آی داره، چشمش تنبله و کارش هم نمیشه کرد و برید 1 سال دیگه بیاد من معاینش کنم. مادرم میره و قضیه دیگه فراموشی سپرده میشه. دختر خانم گهگاهی اظهار میکرده که مادرم یک کمی سردرد داره، یه قرص پنیلول میخورده خوب میشده و خلاصه تا اینکه 11 ماه از قضیه میگذره، یعنی 1 ماه بعد باید دوباره میرفت معاینه میشه. یک روز صبح دختر خانم سر کلاس متوجه میشه که چشم شروع کرد به برق زدن و تارتر شد. وقتی میاد خونه به مادرش میگه من چشمم خیلی تار شده و برق میزنه. بلافاصله وقت میگیرن، 2 روز بعد میرن پیش همان اپتومتریست. اپتومتریست نگاه میکنه اینا اوضاع خیلی خرابه. دید چشمی که پارسال 2040 بود امروز که اومده 2400، یعنی تقریبا بلایند این چشم. یکو متوجه میشه که عجب بند رو به آب داده، اون تشخیص غلط بود، لیزی آی نبوده، چیز دیگر نیست. بلافاصله مریض رو معرفی میکنه به اپتومالوجیست مریض رو نگاه میکنه، میدان دید میگیره، میفرسته MRI و توموری به اندازه یک توپ پینگ پونگ در مغز این دختر خانم پیدا میشه. بلافاصله اپتومالوجیست دختر خانم رو به معروفترین و مشهورترین و مجربترین نوروسرجن، پیدیاتریک نوروسرجن، نوروسرجن اطفال شهر معرفی میکنه. نوروسرجن هم میبینه، تایید میکنه و میگوید که بله شما 2 راه دارید، یا اینکه صبر کنید بین 6 ماه تا 1 سال دیگه دخترتون بمیرد به خاطر این تومور، یا اینکه من ببرمش اتاق عمل و این تومور رو در بیارم. اما این اما خیلی مهمه، اما ممکنه بمیره زیر عمل، ممکنه کاملا نابینا بشود در همه عمر، ممکنه حس ذائقه و بویاییشو کاملا از دست بده و ممکنه فلج بشه. این 2 راه رو بیشتر هم نداره. پدر مادر بیچاره چیکار میتونه بکنه؟ یا خیلی خوب عملش کنید، حالا اگر قرار 6 ماه 1 سال دیگه بمیره، اگر قرار بمیره خب پس عمل بشه. جراح بهشون میگه البته اگر همه چیز به خوبی پیش بره و هیچ عارضه‌ای پیش نیاد، البته که خب دید چشم چپش که سالمه، دید چشم راستش هم بهتر میشه و خوب میشه و نمیمونه و زنده میمونه. خب میگن خب پس به هر حال پس عمل کنیم که شاید دخترمون زنده بمونه و خوب بشه. خب کانسنت امضا میکنن، بچه رو میبرن اتاق عمل. 6 ساعت عمل جراحی طول میکشه، تومور کاملا در میاد، عمل جراحی به خوبی طی میشه، مشکلی پیش نمیاد، مریض برمیگرده اتاق ریکاوری. خوب بوده. 2 ساعت بعد از
در اتاق ریکاوری فشار داخل جمجمه به شدت بالا میزنن روی دواهای مختلف فلان، ولی فشار پایین نمیاد. روز بعد مریضون برن اتاق عمل برای شانت میگذارن، با شانت هم فشار داخل جمجمه پایین نمیآید و جراح پدر مادر رو صدا میکنه، میگه با توجه به این فشاری که رفت بالا رفته در داخل جمجمه این سه روز وقت داره، یا میمیره با این فشار یا اینکه باید ببریمش اتاق عمل به بخشی از مغز فرانتال لوبش رو برده تا این فشار بیاد پایین. پدر مادر میگه خب امضا بکن ببر. دو تا بچه رو برای دومین بار میبرن بیهوشی، اول جراحی، بعد باز میکنن فرانتال لوب رو، بخشی از فرانتال لوب رو بر میدارن، فشار داخل جمجمه پایین میآید، مریض رو بر میگردنن. خب همه چیز آرام میشود. فردای روز بعد که دختر خون چشمش رو باز میکنن میگوید هیچ جا رو نمیبینم، هر دو چشم نابینا است. خلاصه یک هفته، ده روز، 15 روز، دو هفته، یک ماه میگذره و دختر خون دیدی پیدا نمی کند، هر دو چشم کاملا کور میشه. دختر خون که الان میگه 14 سال میشه، دختر خون زیبایی که الان 14 سال میشه کاملا نابینا میشود، وقتی با عوارضی که از برداشتن لوب فرونتالش هم عارض شده، برحال دچار فراموشی مشکلاتی میگه. خلاصه کیس به دادگاه کشیده میشه، به دادگاه کشیده میشه و روزنامه های شهر مفصل این داستان رو می نویسن. این اتفاق در امریکا افتاده است، این که من به شما میگم خیلی وقتا نیست، مقالش هم هست اگر خواستید در ریویو آف اپتومتری نوامبر 15 2023. روزنامه های شهر می نویسن و آقای اپتومتریست جریمه می شود، یعنی محکوم می شود به $9 میلیون، یکی از سنگین ترین جرایمی که در تاریخ پزشکی اتفاق افتاده. خب لایسنسش هم می گیرن، تمام می شود. اما جالب اینه که دو تا دختر داشته که هم کلاسی همین دختر بودن توی مدرسه، وقتی بچه های دیگه داستان رو می خونن و متوجه می شود که پدر اینا این دختر رو کور کرده، آقا به جان این دو تا دختر و این دو تا دختر تو مدرسه حالا آزاد بر شکلی آزار و اذیت میدن که مجبور میشن از مدرسه برن. شما ببینید یک بیسوادی، یه ذره بیسوادی چه به روزگار شهر، مردم، مدرسه، دخترتان رو نابینا، خانواده خودش رو آورده. چون چه آشوبی به پا شده، چه ولوله‌ای به پا شده. منم که این مقاله رو خوندم واقعا تنم لرزید. بچه منم بود واقعا ممکن بود دو سال بعد من از سرطان بگیرم بمیرم. چرا؟ اینجاست که من قلم به دست گرفتم و این مقاله رو نوشتم. و ببینی باید ریشه یابی کنیم چرا این اتفاق میفته، چرا یک اپتومتریستی انقدر سواد نداره که بفهمه که اگر چند دو ماه سه ماه یه آدمی دیدش خراب شده و چیزی از نظر کلینیکی پیدا نمی کنیم یه جای دیگه بریم دنبال این بگردیم، بریم تو مغز این دنبالش بگردیم، بریم توی شکمش دنبال این بگردیم، بریم توی ستون فقراتش دنبال این بگردیم، بریم یه جایی تو بدنش پیدا کنیم اینو که چیه علت این، دلیل رو پیدا کنیم. نمیشه این مریض نباید پاشو از این در بیرون بگذاره تا من ندانم که چه اتفاق افتاده. و این مقاله رو نوشتم و گفتم که ببینید زیانی که پزشک بی سواد و کم سواد به جامعه میزنه و شری که به پا میکنه داستان نگفتنی است. در هیچ مقاله، در هیچ جمله، در هیچ شعری نمیگنجه. همونطور که یک مهندس بی سواد میتواند واقعا شهری رو عزادار کنه، یه ساختمان خراب بشه و صدها نفر زیر آوار بمانند و یه شهری رو عزادار کنه، یک کشوری رو عزادار، همونطور که یک معلم بی سواد میتواند دانش آموز بی سواد بیرون بده و اون مهندس بی سواد و اون دکتر بی سواد رو به بار بیاره. میبینید چقدر مهمه این مشاغل. بنابراین من به خانواده ها این اصرار میکنم و میگویم که مواظب باشید فشار روی بچه هاتون نذارید که حتما برن پزشک بشن، حتما برن مهندس بشن، حتما برن نمیدونم لویر بشن.
هرچه علاقه اون بچه هست، هرچه استعداد اون بچه هست، اون رو پرورش بدید. بچه هی هست که فوتبالیست خوبی میتونه بشه، خود چرا دارید پوشش میکنید بری مدیکال سکول؟ این دکتر خوبی نخواهد شد مطمئنن، نه برای خودش، نه برای خانوادش، نه برای جامعه. ممکنه فوتبالیست خیلی خوبی بشه، میلیون ها نفر رو واقعا خوشحال بکنه. اگر بچه شما ادبیاتش خوبه، نمیدونم در زمینه نویسندگی استعداد داره، خب بذارید بره تو اون رشته، بره نویسنده خوبی بشه، با نویسندگی میتونه خیلی کمک کنه. چرا دارید پوشش میکنید بره مهندس بشه یا بره چه میدونم لویر بشه؟ بره حتما این سه چهار تا شغل داشته باشه، به خصوص خانواده ایرانی. بذارید بچه‌تون اون چیزی رو که میخواد انتخاب کنه. البته ناگفته نماند که ما بایستی حتما راهنماییشون کنیم، کمکشون کنیم، کنارشون باشیم و حمایتشون کنیم، ولی اجازه بدیم اون استعداد، اون چیزی رو که درونشون هست پرورش بدیم و برن توی همون. دختر دوم وقتی که 4 سال، من 3 دختر دارم، دختر دوم وقتی 4 سالش بود، 5 سالش بود، میگو من پزشک بخوام بشم. گفتم باشه، اما راه سختی است. میگو باشه. حتی میگو من میخوام بیام اتاق عمل جراحی رو ببینم. وقتی بزرگتر شد بهش گفتم دخترم این راه مشکلی است، این راه سختی است، این راه طولانی است برای شما. گفت یا پزشک یا هیچ. بعدم رفت پزشکی خون در دانشکده های بسیار معروف همین مملکت و شد پزشک بسیار عالی قدری، استاد UCLA. چرا؟ چون از وقتی که انقدر بود علاقه داشت، میگفت غیر از این چی نمیخوام. برعکس دختر سوم هیچ علاقه نداشت، گفت من به نویسندگی، به شعر و ادبیات علاقه من. خب رفت توی اون رشته، در اون رشته داره خیلی هم بالندگی پیدا میکنه. پس بنابراین ما باید استعداد بچه همون رو در نظر بگیریم، حمایتشون کنیم، در همون راه، در همون راه رشد بکنیم. و روی سخنم با جوانان و نوجوانان نیست که همین الان توی دبیرستان و دبستان دارن تحصیل میکنن. یادتون باشه که به ضمیر درونتون نگاه کنید. کار نداشته باشید که خانواده شما رو پوش میکنه و چه فشاری به شما میذاره. حتی برای اون اکثریتی که احتمالاً این مسئله رعایت میکنن نمیگویم، برای اون اقلیتی که فشار میذارن روی بچه ها، بچه ها رو فورس میکنن که به اون راهی که دلشون میخواد بچه ها برن، نه راهی که بچه ها دلشون میخواد برن. و البته متاسفم برای اون اندکی که خیلی اندکن، هیچ وقت فکر نمیکنن که حالا چی میخوان بشن. تو دبیرستان داری پرسی تو در آینده چه شغل میخوای داشته باشی؟ من میگه نمیدونم. اون دیگه خیلی تاسف‌باره. یادتون باشه که توی کلاسی که 200 دانشجوی پزشکی نشسته است، شاگرد اول اون بالاست، شاگرد آخر اون پایین 200. 209 پزشک از این کلاس میاد بیرون. همه پزشکن. اما اونی که شاگرد اول پزشکیست که همه چیز رو میدونه، اون اون پزشک حاضر شهر، اونی که اون تهه، اونیست که پزشک شده، یه تکنیشن شده. شما نمیدونی. 209 پزشک اومده بیرون. پس عقلتون رو به کار ببرید، حواستون رو جمع کنید و مواظب باشید که وقتی یه همچین اتفاقی میفته، گوش و هوش همه ماها رو به خودش جلب میکنه و ببینیم که چرا. خب حالا فرشون مثلا یک کودکی مشکل قلبی داره و شما فرصش میکنه که فوتبالیست بشه، معلومه که نمیتونه فوتبالیست بشه، نمیشه بدون یه بارم توی زمین فوتبال میفته و همونجا میمیره. اتفاق من این نیفتده، چندین بار اتفاق افتاده که ورزشکار وسط زمین فوتبال افتاده و مرده. چرا؟ برای که یک انومالی مادرزادی داشته، بهش توجه نشده. پریروز یکی از همکاران دو تا پسرش آورده بود معاینه کردن. پسر کوچیکه دیدش خیلی هم خوب بود، گفت پایلوت خوبی میشم من. یه 25 سال مایوپیا داشت. گفتم
ممکنه پایلوت خوبی نشی، ولی احتمالا میتونی چیز دیگر خوبی بشی، برای اینکه احتمالا در آینده معیب میشه، نمیتونی پایلوت خوبی بشی. پس بنابراین این مسئله یک نکته. نکته دیگری که میخوام بهتون توجه بدم اینه که برای یه مسئله کوچیکی مثل مثلا عینک دادن یا چک کردن عینکتون اشکالی نداره سر کوچه‌تون برید اپتومتریست شما رو ببینه، ولی اگر فکر میکنه یه مسئله مهمی دارید، فلوترز دارید، تاری دارید، دوبینی دارید، اینا اون یک کار اپتومتریست نیست، یه تاری جدید پیدا کردید، اونو باید برید پیش اپتومالوجیست. ببینید برای اپتومالوجیست شدن ما باید یه دبیرستان 12 سال دبیرستان درس بخونیم تا دبیرستان گرجویت بشیم، 7 سال دانشکده پزشکی 19 سال یه چیزی حدود تازه وقتی که یه نفر پزشک میشه از همه چیزی چی میدونه، یه پزشک عمومی که چیزی نمیدونه، حالا باید بره تخصص بین 3 تا 5 سال در بحث بر رشته‌ای که انتخاب میکنه بخونه، تازه وقتی متخصص شد اگر بخواد خیلی بدونه باید بره فوق تخصص 2-3 سال هم فوق تخصص بکنه، یه چیزی حدود 30 سال وقت باید بگذاره تا اون بشه اون پزشکی که شما انتظارش رو دارید. ولی اپتومتریست دبیرستان تموم میکنه 3 سال بشرش رو میگیره و 3 یا 4 سال هم میره مدرسه اپتومتری. پس بنابراین برای مسائلمون زمانی که ایده اپتومتری توی امریکا به وجود اومد میخواستن اپتومت تربیت کنن در کنار اپتومالوجیست که کار عینک و کانتکت لنز و اینها رو بکنه و کار اپتومالوجی رو سریعتر پیش ببرن، ولی بعدا خب قضیه عوض شد و حالا اونا هم دارن مریض میدن. من نمیگم اپتومترا خوبن، اما بایستی مواظب باشیم. خب اجازه بدید که این دوستان روی خط هست من خطا رو جواب بدم چون بحث در این مورد خیلی طولانی است، امیدوارم مقاله منو بخونید. دکتر رضاپور هستم، من دکتر رضاپور هستم از شگفتی های جهان چشم پزشکی. بفرمایید. الو الو بفرمایید. آقای دکتر سلام عرض میکنم. سلام عزیزم، میخواستم بپرسم ببینم چطور میشه که پشت چشم خون ریزی میکنه، اگر خون ریزی کرد چیکار باید کرد؟ ببینید این یک صحبت خیلی کلیست که شما، یه سوال خیلی کلیست. وقتی میگیم خون ریزی پشت چشم، من میتونم برای شما حداقل 20 تا 30 تا بیماری رو برشمارم که اینا میتونن خونریزی کنن. فشار خون میتونه خونریزی بکنه، دیابت میتونه خونریزی بکنه، کانسر میتونه خونریزی بکنه، متاستاز میتونه خونریزی بکنه. خیلی از بیماری ژنتیکی هستن میتونن خونریزی بکنن، ماکرودیژنریشن میتونه خونریزی بکنه. پس بنابراین انقدر بیماری وجود داره که میتونه خونریزی بکنه پشت چشم که بر حسب اینکه کدام خونریزی پشت چشم شما به خاطر کدام بیماری هستش، اون وقت هستش که میپرسیم خب حالا من آقای دکتر من دیابت دارم و پشت چشمم خونریزی کرده، این سوال خب قابل طرح کردن و قابل جواب دادن. آقای دکتر من فشار خون دارم ولی دکتر که این چشمم مکولا جنریشنه آمپول میزنه نگاه کرد گفت خوشبختانه رو عصب نیست. میخوام از شما بپرسم اگر رو عصب نیست چه اتفاقی بر من ممکنه بیفته؟ حالا سوال فرق، اگر کسی مکرار دیژنریشن داره و خونریزی میکنه، این خونریزی به علت چشم سالم هم چشم سالم هم خونریزی کرده جانم؟ چشم سالم هم خونریزی کرده. چشم سالم نیست، شما فکر میکنی سالمه، اون چشمت هم مکرار دیژنریشن شروع شده، این اولین خونریزی که کرده علامت مکرار دیژنریشن. بنابراین ببینید یادتون باشه مکرار دیژنریشن یک بیماری دو طرفه است، مکرار دیژنریشن هرگز یک طرفه نیست، اما ممکنه یک چشم 10 سال پیش شروع بشه، چشم دوم 10 سال بعد، ولی اگر شما عمر کافی و طولانی بکنید نهایتا دو چشمتون گرفتار میشه. پس اگر شما در یه چشمتون مکرار دیژنریشن دارید و در چشم دیگرتون خونریزی شده، اون خونریزی اگر به علت دیگری نباشه، به علت فشار خون نباشه، به علت قند نباشه،
قند نداشته باشید، فشار خون نداشته باشید، ولی در کسی که یک چشمش خون مکروجنیشن داره و در چشم دیگرش خون ریزی میکنه، احتمال بسیار زیاد شروع مکروجنیشن در چشم دیگر است و بایستی به عنوان یک مکلار دیجنریشن به این نگاه کنیم و آن را به عنوان یک مکلار دیجنریشن درمان کنیم. پس بنابراین دکتر شما حتما بایستی یک فلورسن انجیوگرافی از شما بکنه، یه ماده است که توی رگ میزنیم، عکس میگیریم، عکس رنگی میگیریم از ته چشم که ببینیم این کدوم رگی که داره لیک میکنه، داره خون میده، و بریم و اون رگ رو یا لیزر کنیم یا ایوستین تزریق کنیم. تزریق ما که میرم دکتر میگه که اوکیه فعلا. خب آمپول نزده براتون؟ چشمه که مریضه آمپول میزنه، ولی به این چشمه که خونریزی کرده نه آمپول نمیزنه. خرد کرده خوشبختانه رو عصب نیست، اذیتی نمی کنه، ولی فشار خونت باید پایین بیاری. خب اگر بیشتر بدم دائم میخوری زمین، لکنت میشکنه، درد سر میشه. من آخرین دوای فشار خون بهت دادم داری میخوری. حالا به هر حال همونطور که عرض کردم، وقتی همچین اتفاقی میفته، اگر به خاطر فشار خونتونی که خب باید فشار خون کنترل بشه، اون مسئله دیگری است. معمولا خون ریزی های به خاطر فشار خون خیلی خوشخیمن و معمولا اونا زود جذب میشن، اون رو نگران نباش. ولی 17 سال فشار خونم 16-17-18 بعضی وقتا 19 میشه. خب اونو باید کنترل کنید عزیزم. مرتب دوا میخورم، مرتب رژیم دارم، فرق نمی کنه. اونو دیگه با دکتر داخلیتون صحبت بکنیم. بسیار خوشحال شدم با اتون صحبت کردم. اجازه دارم که با دوست عزیز دیگر صحبت کنم. دکتر رضا پور هستم، به پرمید هستم. قربون شما، خدافز. خدافز با من هستین؟ بله عزیزم، بفرمید. درود بر شما. من تقریبا یه 10 سال پیش رفتم ایران، کشم ترایکوکل بود، بعدش برای راه دور بر من لیزر کردن، بعد چیزش بهش میگن گذاشتن، ولی خب خوب بود، خیلی عالی بود. الان از پارسال شروع کردم، راه دو خوب نمیدیدم. پارسال که رفتم چشم پزشکم، تو امریکا زندگی میکنم، رفتم چشم پزشکم، چشمم ضعیف شده بود برای راه دور، عینک بهم دادن برای راه دور. بعد رفتم ایران جولای پارسال، رفتم ایران، رفتم پیش دکتر، ایشون گفتن روی لنزم کتیب شده، بذار تمیز کنم. روی لنز منو ایشون مثلا تمیز کردن، ولی از اون موقع یک مثلا اینکه مگس میپره روی چشم، و همینطورم که ضعیفه هستن، باید عینک بزنم وقتی رانندگی میکنم تو خونه، هم اگه میخوام تلویزیون نگاه کنم بر راه دور عینک بزنم. یعنی این عملی که شده بی فایده بوده. باید علاجش چیه؟ اینو میشه در برد از روی چشم دوباره گذاشت؟ شما چی میفهمید؟ خب ببینید، شما دکتر در ایران تشخیص داده که پشت لنز شما کثیف شده و براتون پالیش کرده. یه بارم در عمر بیشتر لازم نیست که پالیش بشه، اما مگس پران پیدا کرده. احتمال اینکه مگس پران ربطی با اون پالیش کردن باشه نیست، احتمالاً شما طبیعیه. همه آدم ها مگس پران پیدا میکنن، مگس پران چیز مهمی نیست. شما چشمتون ضعیف شده بعد از عمل و دارید الان عینک میزنید و از من میپرسید که آیا میشود لنز رو عوض کرد؟ نه، یه نه خیلی محکم، لنز رو دیگه نمیشه عوض کرد. این لنز برای همه عمر تا آخر، تا روزی که شما زنده اید، این لنز با شماست. ولی اگر قرنیتون سالم باشه، زخامتش خوب باشه، میتوانیم یک PRK براتون بکنیم و اون مقدار عیب انکساری که دارید، یعنی اون ضعیفی چشم رو به این ترتیب برطرف بکنیم. پس بنابراین یک کاریست غیر از تغییر لنز. لنزتون رو دیگه نمیشه عوض کرد، لنزتون همونه که هست برای همیشه، ولی میشود PRK کنیم و این مشکلی که داری رو برطرف کنیم. بله متاسفانه من تو تگزاس زندگی میکنم، از شما خیلی دورم، کاش که
نزدیک بودم بهتون. با دکترتون صحبت بکنید، بگی دکتر شما میتوانید برای من پی آر کی؟ بله می نویسم، بله بله پی آر کی می باید دارم بشید اینجا یک تخصص متخصص چشم بگید میتوانید برام پی آر کی کنید که من دیگه عینک نزنم، راحت باشم رو دور قشنگ ببینم یا نه؟ ببینید چی میگویم بهتون. بله خیلی سپاسگزارم از محبتتون، همیشه برنامهاتون رو گوش میکنم، بسیار آموزنده. فرق باشین الهی، قربان شما، سپاسگزار از شما. خب اجازه بفرمایید که با دوست عزیز دیگر صحبت بکنم. دکتر رضاپور هستم، بفرمایید عزیزم. سلام آقای دکتر، خیلی ممنون از برنامه‌ای که برای ما ایرانی ها میذارید. آقای دکتر من دیابت دارم، بعد چشمم هم گلوکوما دارم، الان چند ساله او لیزر 360 درجه هم انجام دادم، ولی دوباره پارسال که رفته بودم فشار چشمم رفته بود بالا، او دو تا قطره هم صبح و شب میریزم. الان بعد 6 ماه که رفتم دکتر چشم پزشک من دید، گفت که با وجود که قطره میریزی ولی فشار چشم دید یکیش 20 هست یکیش 19. بعد گفتم اقلا او قطره کوچی، قطره های یه بار مصرف هم که جدید اومده، گفت فرق نمی کنه لستاپرست اینا فرق نمی کنه با اونا. خب ببینید شما به دکترتون بگید لاتنوپراستتون رو اصلا عوض کنه، بهتون وایزالتا بده. وایزالتا همون یه باره ولی خیلی قوی تر از لاتنوپراسته. اون درست گفته، لاتنوپراست به اصطلاح چه توی شیشه چه توی وایال قدرتش که فرق نمی کنه، فقط توی وایال راحت تره، عوارضش کم تره، ولی قدرتش یکیه. اما شما یه داروی قوی تر لازم دارید، بهش بگید دکتر به من وایزالتا بدید. وایزالتا خیلی قوی تر از لاتنوپراسته ولی شبیه لاتنوپراست. بعد آها دکتر به من همون حرف شما که قبلا به یه نفر گفته بودید صبح و عصر قطره تیمولول بریز، به هم دستور دادن که ای کار انجام بدم. حالا با ای کاری که انجام من بدم صبح و عصر شبم از او بریزم فشار چشمم پایین میاد؟ خب باید کنترل، باید چک کرد، باید قطره رو بریزید 2 هفته، بعد از 2 هفته فشار چک بشود. نمیتوانیم بگوییم حتما میآید یا نمیآید، ولی وایزالتا اگر به جای لاتنوپراست بهتون بدن مطمئنن فشار چشمتون میاد پایین، اونو میتونم بگم، چون تیمولول قدرت زیادی نداره. تیمولول رو من زیاد به مریضا نمیدم، خیلی زیاد نمیدم، برای اینکه خیلی فشار پایین نمیاد. برای صبح هست یا برای شبه؟ وایزالتا عین لاتنوپراست، شب به شب میریزی، شب تا شب هست. بله همون قطره بدون مواد نگاه دارندم هست؟ نه وایزالتا نداره، وایزالتا توی شیشه هست. بله ولی خیلی قویه، قوی تر از لاتنوپراسته. به دکترتون بگید وایزالتا بهتون بده. آه دکتر من چشمم هم میخواره با وجود توی که اشک مصنوعی هم روزی 3 مرتبه رتین میریزم، ولی باز متاسفانه خب یه مقدار به خاطر داروهای ضد گلاکوماست. سعی کنید که پلکاتون رو شبا با پدای مخصوصی هست مال چش از داروخانه بگیرید، شستشو بدید، خیلی کمک میکنه. و یه کمی هم ژل موقع خواب شبا بذارید تو چشمتون. چشمتون باید خیلی لوبریکیشن داشته باشه. آقای دکتر من قبلا چی قطره ارتومایسین، پاماد ارتومایسین میزدم. خوبه ارتومایسین، خوبه استفاده کنیم شبا. شبا خیلی خوبه بزنم یعنی نیم ساعت 5 دقیقه 10 دقیقه بعد او لسه پرس بزنم عیب نداره؟ نه درسته، همون بعد از اون بزنید به پرکی. بسیار خوشحال شدم باهاتون صحبت کردم. اجازه فرمایید که با دوست عزیز دیگر صحبت کنم. خدا نگهدار. خدا. دکتر رضاپور هستم، بفرمایید. الو. جانم. سلام آقای دکتر. سلام عزیزم. من همیشه برنامه شما رو میبینم و دعا میکنم. یه سوال داشتم. چشمم رو چند سال پیشم حل کردم. فقط
یه وقت ها که خشک میشه قطره میچکونم. آره سوالم اینه که آیا با چای که چشا بشوری ضرر داره؟ ببینی هیچ جا تو هیچ کتابی ننوشته که با چای شستن سود داره یا ضرر داره. مطمئنا ضرر نداره، اولا اینو بتونه ضرر نداره، ولی چقدر سود داره بی سود نیست، برای اینکه مواد خوبی توی چای هست، مثلا تئین توی چای هست، تیوبرومین توی چای هست، اینا همشون چیزهای اینگریدینت های خوبی هستن. من اگر شما با چای چشمتون رو میشورید و باش راحتید، هیچ به اصطلاح دلیل نمیدم که بگویم نه نکنید این کار، میتونید این کار رو بکنید ولی ضرر نداره، مطمئنا نگران ضررش نباشید. حالا چقدر بهتون سود میرسونه اون دیگه در تجربه خودتون انجام بدید ببینید چقدر سود میده. ولی اصولا شما وقتی که با محلول های گرم، با آب گرم، با هر چیز گرم چشمتون رو بشورید خوبه. خدا حافظ. مرسی، قربون شما. خب ظاهرا برنامه ما اینجا به پایان رسید. با سپاس از دوستانی که با ما همراه بودن و با پوزش از دوستانی که به روی خطا ماندن، امیدوارم که هفته آینده بتوانیم با شما صحبت کنیم، سوالاتتون رو پاسخ بدیم. برای همه شما آرزوی تندرستی میکنم، برای مردم ایران آرزوی سربلندی در این سال نو و پیروزی بر جمهوری اسلامی، برای جمهوری اسلامی ننگ تاریخ و زباله‌دان تاریخ رو آرزو میکنم و امیدوارم که جمهوری اسلامی هر چه زودتر سرنگون بشه و مردم از شر این جهل رهایی یابند. با سپاس از کارگردان فنی امیر عزیز که مثل همیشه ما رو داهیانه و اندیشمندانه کارگردانی کردن. امیر جان بدرود، تا درود دیگر و مری کریسمس.